با عرض سلام خدمت همه دوستان تریدرها، امیدوارم هفته خوبی رو داشتین. تا این لحظه جمعه است، آخرین روز هفته. معمولا عصر جمعه تو بازار استاک اتفاقات خوبی میفته. یه لحظه لطفا قبل اینکه بازار سهام آمریکا باز بشه رو چارت با من همراه باشین. ببینین، ما امروز یه خبر خیلی مهم داشتیم، در واقع نرخ تورم آمریکا برای این ماه بعد اعلام میشد و من اینو صبح توی توییتر هم اعلام کرده بودم. همونجوری که ببینید طرفای ظهر بود، ما اینو گفتیم که بعد از ظهر به احتمال خیلی زیاد روی طلا و یورو یو اس دی ما ترید خیلی سنگین باید داشته باشیم. این خبر خیلی مهمی بود و یه لایک، حالا واکنشش هم میبینیم که من بعداً عکسام براتون گذاشتم که در واقع به چه صورت اتفاق افتاد. توی همون دو سه دقیقه اول تقریبا نزدیک 10 دلار ریخت و بعد توی تایم فریم یه دقیقه داریم نگاه میکنیم خودش رو جمع کردش، نزدیک 20 دلار رفت بالا. خب و باز هم گفتم ممکنه که ادامه داشته باشه و باز هم ترید داشته باشه. روی چارت ببینین، در واقع تو تایم فریم یه دقیقه خیلی راحت، خیلی واضح، مشخصه. شما اینجا مربوط به زمان خبره. تو تایم فریم یه دقیقه اگه خوب توجه کنین، تو پارت اول تقریبا 8 دلار خورده، نزدیک 9 دلار تو هر اونس ریخت، بعد از این پایین کند، در واقع یه ضرب اومد تا این بالا. اگه خوب توجه کنین تقریبا 20 دلار و 30 40 سنت اومد بالا تو هر اونس و در نهایت در تایم فریم 5 دقیقه برخورد می‌کنه به مووینگ 200. این قبل از اون بود که من گفتم امروز بازم ترید داره. یعنی اگه به موقع دیده بودین و واکنش نشون میدادین، یک پوزیشن فوق العاده عالی و اینجا باید مال خودتون میکردین و حداقل تو همون یه تیکه اولش که در واقع ریخت، یعنی مثلا دارم میگم شما بعد از این تبدیل سبز به قرمز، این قرمز بعدیه رو میگرفتین، تو همین اینجا خودش یه چیزی نزدیک 5 دلار خورده بود. حالا یه حسنی که داره بروکر وینزور، یه لحظه با هم دیگه نگاه کنیم. خب میدونیم ما خیلی وقت با بروکر وینزور ترید میکنیم، لینک ثبت نامش هم پایین تو قسمت دیسکریپشن هست. حالا دوستانی که داشتن دوستان با این بروکر کار کنن، خوبیش به اینه که اسپرد طلا رو نگاه کنی، این چقدر مناسبه، داره دور و بر 30 سنت بازی میکنه نسبت به بقیه بروکرها که 45 یا 50 سنت و به بالا هستن. این رو مرز 30 سنت داره بازی میکنه. توی همچین رالی سنگینی این داره همون محدوده 30 سنت خودش رو، یعنی شد 24 سنت داره بازی میکنه. طلا فوق‌العاده بود امروز. اگه کسی تریدر بود امروز با طلا به نظر من باید خرج یه ماهش رو کامل در میورد. فوق‌العاده بود، طلا عالی بود، از اون حرکتایی بود که شاید سالی دو دفعه اتفاق بیفته. خب با هم دیگه بریم سر وقت در واقع سهام آمریکا. ببینید ما روی تریدینگ ویو شاید بهتر بتونم بهتون توضیح بدم. شاخص دلار رو اگه با هم دیگه نگاه کنیم، تو تایم فریم 5 دقیقه براتون بیارم بهتره. به خاطر این خبر دلار الان وارد منطقه 104 شد. ببینیم 104 رو رد کرد، الان داره تقریبا هولوش 104 بازی میکنه. دلار یه حرکت خیلی سنگین کرد. حالا تو تایم دیلی یا ویکلی نگاه کنیم، کلا تو منطقه، یعنی دیلیشه، توی ویکلی اگه نگاه کنیم ما تو منطقه هستیم که واقعا هیچ مقاومتی صدرامون نیست، شاید بتونه خودشو بکنه تا منطقه 104.5 بره بالا. ولی این حرکت باعث شد که شاخص سهام سقوط کنه. شاخص نزدک رو میبینین با یه ریزش سنگین روبرو شد. تایم فریم 5 دقیقه هستیم. ببینین این کندل ما ساعت 15:30 یعنی زمان خبر رو وقت ترکیه. شاخص دو آجونز رو میبینین، شاخص اس پی 500 رو ببینین. خب همشون باعث ریزش شد و اگه ما بریم تو قسمت خود سهام ها، در واقعیت اکثر سهام ها پیر مارکت هاشون داره منفی نشون میده، داره پایین تر باز میشه. خب که این میتونه برای ما امروز یک نشونه باشه. ما به هر حال یه حرکت خیلی خیلی قدرتمند داشتیم. حالا یا اینا پایین باز میشن، دلار از اون بالایی که از شروع شاید بکنه به یکم جمع شدن، به یکم ریختن، همه این سهام ها از پایین بکنن برن سمت بالا، یا از همونجایی که باز شدن دلار نخواد بریزه، بازار به ریزش خودش ادامه بیشتر بده. خب تو جایی هستیم که حالت انفجاری خیلی خوبی داره. خب پس میتونه امروز یه روز فوق‌العاده واسه ترید کردن باشه. من سهامام همه رو دارم، برای ترید سهامم کماکان از بروکر وینزور استفاده میکنم چون کمیسیون نمیگیره و کمترین اسپرد رو به نظر من داره حساب میکنه. فوق‌العاده است و ما منتظریم که مارکت باز بشه. ساعت 4:28 دقیقه به وقت اینجاست. مارکت که باز شد من برمیگردم با هم دیگه ادامه ماجرا رو بگیم. خب دوستان بازار باز شد،
ما باید منتظر باشیم ببینیم چیکار میکنه. چیزی که خیلی دارم میخواد بتونم بگیرمش در واقعیت سهام بابا هست. بابا خیلی خیلی بالا باز شده، اگه بازار به سمت بالا نخواد همراهی بکنه بابا باید برگرده و یکم زمان میخوام، شاید میخوام حجم تریدمو در حد 1 لات نگه دارم، یا بابا خیلی جای بالیه 2 لات، 2 لات میخوام ترید بابا رو بدم. 200 شیر احتیاج دارم که یه واکنشی ببینم، فعلا که چیزی ندیدم. دلم میخواد که بابا منجر به سل بشه، البته یه دقیقه وقت میخوام. بابا رو رفتیم برای سل. این پوزیشن بابای ما و شما خیر و شر شچی هست میتونید اینجا فعلا ببینین. ببینین من تو تایم فریم 1 دقیقه گرفتم، این چارت رو باید براتون بزرگتر کنم. تو تایم فریم 1 دقیقه هستیم، این سهام بابا و شاخص نزدک هم این وقت تو تایم فریم 5 دقیقه شده دارم نگاه میکنم. نزدک و بقیه شاخص ها نباید برم بالا. بابا رو ما رو عدد 113.77 برامون باز کرد، یه استاپلاس 1 دلاری رو برش در نظر گرفتیم. تسلا داره فوق‌العاده میره، بابا رو من با حجم 1 لات یک سل دیگه باید داشته باشیم. ببینم کجا باید میفته. من استاپلاس هم رو عدد 115، دور بر عدد 115. خب ما سل بعدی بابا هم رفتیم، 2 تا پوزیشن توی بابا هستیم برای سل. برای اینکه الان هم اپل هم تسلا داره مسیر میگیره، شاخص نزدک ما هم نمیدونم اونور معلومه یا نه، شاخص نزدک هم داره برمیگرده. من 2 تا پوزیشن دارم در واقع از بابا، یه دونش رو عدد 113.77، اون یکی 114.49. الان میتونیم ببینیم که سود و زیان اون تو چه وضعیتیه. فقط چیزی که دلم میخواد اتفاق بیفته، این باید بیاد زیر منطقه اوپن. الان یه از منطقه اوپن برگشت خورد که اصلا نشونه خوبی نیست. اگه بتونه زیر منطقه اوپن تثبیت بشه ما تا عدد 111-112 باید بگیریم. خب ببینیم ما الان تو سودی ما. ببینین 160 دلار ما توی سودیم، عالیه. تا 112 اگه بتونه بیاد فوق‌العاده میشه. ما الان 380 دلار 90 دلار تو سودیم، 400 دلار. خیلی دارم میخواد نگه دارم. ببینید شاخص نزدک رو یه ذره سریع اگه اینجا داشته باشم بهتون نشون بدم، شاخص نزدک به شدت داره میریزه. ببینید اینا، این شاخص نزدک ما که ریزشیه، ما تو سهام بابا الان 400 دلار تو سودیم، 112.5 هستیم. شاید تازه این والی شروع شده باشه. میخوایم ببینیم که نزدک میتونه سهم رو رد کنه یا نه. اگر رد بکنه این سهامو باید بیشتر بریزن. فعلا هم تسلا هم اپل مایکروسافت فیسبوک همه ریزششون شروع شده. خب ما یکم دیگه باید تو این پوزیشن به نظر من بمونیم، ببینیم. پس توجه دارید من 3 لات حجم تریدمه. خب الان 450 دلار 545 دلار میبینین اینجا، نمیدونم معلومه یا نه، تازه حرکت شروع شد. نزدک داره میره پایین. 600 دلار، 600 دلار اما تو سودیم. 600 دلار نزدیکای مووینگ اوریج 200 ایم. بهتره من بیام بیرون. 600 دلار 1، اینم 2. خب 600 دلار با 3 لات یعنی 300 شیر، یعنی در واقع من 2 دلار از هر سهمم سود کردم. بازار فوق‌العاده بود. بازار محشر بود. دیروزم بازار فوق‌العاده بود. دیروزم بازار عالی بود. خب توجه کنیم، پس من با 3 لات رفتم 600 دلار در واقع سود کردم. 3 لات از سهام بابا یعنی تقریبا 1500 دلار مارجین من بود. با 1500 دلار تو 2-3 دقیقه ما تونستیم 600 دلار سود کنیم، یعنی تقریبا یه سود 50% نسبت به سرمایه درگیر. فوق العاده بود، عالی بود. خب این میشه از به قول گفتنی
ترید کردن در شرایطی که بدونیم داریم چیکار میکنیم، از کجا تا کجا رو میخوایم، استاپ لاس باید کجا باشه، همه اینا محاسبات خودش رو داشت. و دیدین ما از یه خبر رسیدیم به حرکت شاخص ها، رسیدیم به اینکه امروز از جون بازار سهام چی میخوایم، و از اون مهمتر بروکر وینزوره که توی همچین ریزش سنگینی، توی همچین واقعا جای شیرینی، اسپرد رو تغییر نداد. از اول تا آخر اگه حواستون بوده باشه اسپرد بابا همون 13 سنت بود، کمیسیون نگرفت، اسپرد رو تغییر نداد، یعنی یک شکار عالی فوق‌العاده بود. خب این باعث شد که یه آخر هفته خیلی خوب واسه ما بسازه. امیدوارم که همگی آخر هفته فوق‌العاده‌ای داشته باشین، پرسود باشین و سعی و سلامت. وقت همگی بخیر، موفق باشین.